سلام علیکم آبجی یاسمین. علیک سلام. چی شده اینجا اومدی فیض‌الله؟ خیر باشه. شما مگه گذاشتین خیر باشه؟ مجبور شدم بیام باهاتون حرف بزنم. خب بیا داخل تا با هم حرف بزنیم. نه خیر، پسرتون با هم مشکل داره. به خواست اون همه محل حتی دیگه بهم سلامم نمیدن. اگه بیام داخل ممکنه بیاد خونه رو سرم خراب کنه. راستش امجد مشکلی نداره. خودت که میشناسیش فیض‌الله اصول خاص خودشو داره. ببین تو آدم حسابی هستی و سالهاست که با ما و با این محل شناخت قدیمی داری، ولی خب این زن پسرت کار خوبی نمیکنه. به خواست امجد و عنایت همه اهل محل مجبور شدن که با من قطع ارتباط کنن. حالا این روی کار کاسبیم تاثیر گذاشته. 3 روزه که هیچ کس مغازم نمیاد و من فهمیدم که امجد همه رو به این کار وادار کرده. نه خیر فیض‌الله، پسر من نمیتونه همچین کاری کنه. اینا همش تقصیر این همسایه است. اون همیشه سرش به کار خودش. آبجی یاسمین، همه اونا رو امجد داره تحریک میکنه. اینو من بهتون تضمین میدم. امروز حتی شیر فروشم نیومد جلوی خونم شیر پخش کنه. یعنی میخواد دیگه رزق و روزی محبت و نفس کشیدنم قطع کنه؟ هیچ کدومشون ترسی از خدا ندارن؟ چطور جرأت کرده که تا خونم بیاد؟ سوالی که ازت میپرسم و جواب بده. حرفاش درسته یا نه؟ چه نیازی بود بیاد اون حرفا رو بزنه؟ آخه چرا رزق و روزی مردم رو ازشون میدزدی؟ خب اون با یه زن بدکاره ازدواج کرد و دنیاشو خراب کرد. ولی تو چرا داری آخرتتو خراب میکنی؟ من دارم آخرتمون رو نجات میدم مادر. اون زن اگه اینجا بمونه نسل در نسلمون خراب میشه. همه جسارت این کار رو پیدا میکنن. نباید اشتباه عمو فیض رو نادیده بگیریم. ممکنه که فیض‌الله واقعیت رو بگه. اون زن توبه کرده و به راه راست هدایت شده باشه. ولش کنید مامان، ولش کنید. این مسائل بین مرداست. زنها راجع به این مسائل هیچ چی نمیدونن. آره انگار تو خیلی عاقلی و اصلا نمیدونی که حاجی و همسایه‌های قدیمی سالهاست فیض‌الله رو میشناسن. حاجی از همون روز اول که فیض‌الله اینجا اومد میشناستش. میمونه عنایت که مغازش کنار مغازه اونه. اگه فیض‌الله ورشکست بشه معلومه به نفع عنایت میشه. این آدما برای منفعت خودشون تو رو جلو میندازن. هیچ کس منو جلو نمیندازه مادر. من این کارو به نیت ثوابش انجام میدم. نمیذارم محلمون بدنام بشه. یا این زن از اینجا میره یا همشون با هم از اینجا میرن. کانال ما رو سابسکرایب کنید. حمایت شما به ما روحیه میده. तुझसे ही फिर अपनी पहली सी मोहब्बत मांग